دنیا به مثال کوزه زرین است. گه آب به وی تلخ و گه شیرین است. دنیا به مثال رواق دو در است. هر روز در این رواق قومی دیگر است. ما میگذاریم این جهان میماند، ما پیر شویم جهان جوان میماند. اولا بار السلام علیکم اعضای کانال گلنازه. ارگانیزاسیون گلنازه امروز در محله میرزا اولوغبک میباشد. با موافقه طلب اکرام حکیم شهناز آیتین و از نام اهل عائله اکرام حکیم برای تبریک نمودن پدری عزیزشان که با خواست خدا امروز عبدالنبی اکر 67 ساله شدند. مادری عزیز ما گلسرایتی 63 ساله شدند، یعنی به سن پیغمبر رسیدند. همچنین دو نفر جنی عزیزی اکرام حکیم فریضه های افروزه های امروز زادروز داشته بودند. از نام امک جان، از نام فرزند، از نام اهل عائله تبریک و تهنیت ها کرده میگذاریم. البته تحفه های ارزنده زیبنده عیناً برای اهل خاندان تیار کردگی. عزیزان مرحمت. السلام شما تبریک کامون سه فقط یافتگیتون در کار انونی که شازو زکاتی باید شانو زکاتی اکرام جنو البته یکتا قرصه عبدالنبی اکرم جزم تدومه عبدالنبی اکرم بابا جنو راجب البته منبع چند روز ویدیو مراجعت که شما با تبریک نامه پرسانسین فرزنداتون شنازایتین کلتون نیوراتون مهان دقیقه های عالی ترینی مادرمون با پیششان بانه برای این افسوس نکنیم لیکن روزی خورسندشان و خورسنده همراه کردن نخواسته کس مهنتی کردگیشان همون چیزگاه میعرض مهان همه وقت مکسر علیهشان رفته دعاشون کتا انابوس دعاشون که امروز منا مهان اینجا بگشته مهنت کرده برای وی حضور یک بار تشکر میگیم مکسر عمرامه تا آخرش خدمت میکنیم مادرم سن پیغمبر و لایق شدن اینها سفر حج برونو حاجی آمه حاجی بابا شده عشق خاندان با فرزند مونا فرزندش دعا کردن با خدا کچک قوت یافتن. یک چند روز ها شد که پدر عزیز ما عبدالنبی اکرم زادروزشان گذشته رفت. قسم تبریک میکنیم همه وقت ساق و سلامت گردن گفتن. امک جان ایده با همراهی همسرتان خوشیتی شده آینده با وقت و کمال فرزنده میاد. نبیه که پیششون بیسته امروز رزق خورسندتان البته رزق خورسندتان این خورسندی مهان عدس باید بزنه هیچ هم نمیخوایم. از نام ارگانیزاسیون گلنازه هم شما را تبریک میکنیم مادر جان. انکون هر سال آمدن نفر خورسندتان با آمده شریک میشیم چون که فرزنداتان اکرام حکیم گفتن که من دادم بیم به هر چقدر کنم کنم فقط به یک چیزی گوید که اگر من با دنیا با تکرار تولد شدن امکاناتش داده شود اگر من همین انسان‌های باز فرزندشان شدن میخوام از همین انسان‌ها باز مهر گرفتن تربیت گرفتن میخوام چون که فخر میکنم همین خاندان با تولد شدگیم و از همین انسان‌ها من تعلیم تربیت گرفتگیم و بیجانم و داداجانم و هزار بار رحمتی کلام الهی مهنت کردگیشون راحتش ببینن ما فرزنده باغا میبینن و هیچ وقت داغا نبینن فقط خاندان ما با رسوی خورسندی برزیاد گردد. سال آینده خدا خواهد سفرهای حج و نفسانه حاجیانه شنگر حجاشیه حاجیانه حاجی بابا همراه گذرانده میتیم. گفته البته نیت‌های نیک کردن اگر بی‌ملال باشه دکتر قرصک میزنیم. سلامت گردد من به همون بای کلون پدرکی کلون بیاشونم کلی نمن سلام بچه کوشونن صبح سلامت کلون که جو بجو کنن بای کلون آواز زیاد نمیشد اینو به هزارون رحمت میگم که قطاری رفته است که قطاری صبح سلامت کرد بیاد در درونده الهی مکر شما صاحب سلامت همین خاندان ما ستومش گردید. پدر جان
هر یکتا دین اسلام و عمل میکردگی هر یکتا مسلمان خاندانش و شدنش لازم و همچنین این تحفه مقدس و بی‌بها کتاب قرآن شما با تیار کردگی و یا گفتن که زاده جانم بسیار مهنت کردن اکنون اینجاش با تشویش نکنن چه خدمت باشد مهم میکنیم گفتن جبه کتاب قرآن یانش با روچکش هست برای تشویش نکردنتان اگر بولی سوره با دارید اگر روچکش شما با خانش کردن که همون سوره هست از برای هم زاده جانم هیچ هم تشویش نکنن دادیم از این هم چیزی زیاد با لایق ما حرکت میکنیم فقط آرزو حواسشون روی آب کردن و من این از روی فرزندانتان قبول کرده میگید از نومی اکرام اکیم شهنوزایتیم دکتا قرصت کن بیجانما دعاشو همه چیز موقع قیمتا همون دعا که ما امروز نو تکرار کردیم روزه 9 دیسامبر گفتن سال آینده از این هم زیادتر قیمتتر چیزا تقدیم کردم و حرکت میکنیم گفتم مادر جان البته من این تحفه ارزنده زیبنده برای شما تیار کردگی اگر ایوال باشد اکترنا قبول کرده بگید مبارک باشد روزه نهزتان نصیب کنید زیاد چیزا با لایق گفتم رفته اینجا گل مگزنم با این گل خوشدار این گل بی‌بها چونکه مگزنی با اون شهری سمرقند با این معلوم پیش قدم گل دکان می باشد اینجا برید گل با خوش بگرده دلشان بگی سخاناش نیستیم مادر جان ما هم حاضر اینه تیار کردیم و با رسمش ها پسنده من این گل رسمش شما معقول شد میگفته بانگا گفتن که البته ما هم با معقول شد لیکن پیش گلی شما با من مادرم البته هم خوشبته دیجانم هم وقت قدیمی گلابانی خوشبته شگردن و شما به هیچ وقت سرخی دور نگرد در سرخی دایده استاد گفته شما تیار کرده که مادر جان در خرسگی زیده که تیار مادر جان انا خود شما هم به یک شعر نیسته پسندن اینن برای شما قبول کرده میگیره تا استانده پترسیز که پالسایده بالانده من یورمان روزگار و فرزندلرم غمیه اصل birken dünyanın bitiremem mükemmeldir. Sizni yoklab kunda bir borolmayman onajon. Sizcha rayhon ism saqlab qo'yib dimog'ingizda. Kep qolar deb ol qo'yib oshni tovog'ingizda. Yuragingiz ezilib sog'ingan chog'ingizda. Sizni yoklab kunda bir borolmayman onajon. So'ray endi Xudodan ochsin sizga yo'limni. Dünya işi tesmesin, sizge çizgen qo'limni, bag'ringizga egildim, qabul aylang uzrimni. Sizni yo'qlab kunda bir borolmayman onajon. Har qadam oq olar boshdagi tog'lar. Ba'zan shod ko'rindim, goh chekdim nola. O'zimcha hali ham bolaman bola. Gohida yolg'on, gohida rostdir bu dunyo. Onamning poyidan pastdir bu dunyo. پدرجان منینش برای شما تیار کرده نوشته پسندگی اکرامکیم با همراهی نیوراهای شیرینتان همچنین کلینتان bu hayot bog'ida nur sochgan oftob otam bag'ri keng dengiz kabi ul sirli osmondir otam har baloyu har qazoga ko'ksi qalqondir otam totli rizg'or bog'iga usta bog'bondir otam sajdaga bosh qo'ysak siz ul sajdagohdir otam yak qarzagi zebo azizon albatta جیانی اما فریزه بانو افروزه بانو زاغریزه شما بوده است اینا بیان سخانه نیکشونه بکنن که اینایی همین دخترکه چی میلی بخیش با دادا جانم و بی جانم نصیب بینه تو دنی چی میلی قشم درم ده هزار لیکشه کنن مکتبی میانه بهای 5 که آخر برسونه مکتبی عالی و داخل شود دکتا خانادون نغزبه کلیدی فرشته و سریشته شود شاخه های حیاتش خم و نم نشود بوده امردیانش بسیار سخنهای نیکشونه بودن همچنین بوده که خاندان مولا پرنسسش ملیکش و بهان و یا براش چیکار که کرد در طور باشد تمام آرزو حواسش به تیار بودن افروزه بانوی فریزه بانوی حتی قطعک میزنیم و نفتور فریزه بانو کدام شد؟ این فریزه بانو با مادرش قبول کرده میگیرن از نام امرجانش از نام مولاش همچنین از نام امر بچه ها امر کسبه توفه ها مبارک باشن میگیم این حالی همیش نه اینجا درکت تارتی شیرین و زیباست کتن که نیتاشونه همیشه گفت
نیتاشون هم به شکل من الان نیتاشون ملاقات همه آرزو حواسشون روی آب بخنیم فقط تارت پیشش رو بگه ما هم حاضر تارت خوشبکت شغل گیرانده میدیم مادر جان پدر جان با همراهی فرزنداتان نگاراتان از این تارت خوشبکت نیتاتون رو کرده میدیم همین درمون بروم درفتن خیلی پایشت شده رفتن هفته شدن موزه سوخ سلامت که بیان دیشون هم درد که شما که بخاطر خدای مهربان شفات یاد برای بخاطر بچه کوی من بیام شفات یاد بچه کوش توی کنه من حالی که تمونده باید خیلی خودشون هم میرکشون کردی حالی کوشون با سوخ سلامت بچه کوش توی کنه هیچ دردی دنیای نبیند این همین خبر کسلوی از رندگی ویروس هم از سری بنده کش خودش یاد دفع کند و بچه که اون صبح سلامت بیاد الهیم هیچ دردی دنیا نبیند همونا چه خیلی نقص باشد من همون قدر خورسان به همین توفه کلام خیلی رحمت همین قدر کده رحمت کلام سلامت باشد روزی خورسندتان رو ببینید شلون بیم رحمتی کلام باشید اعضای کانال مایان البته از نام آنا جان و بابا جان از نام پدر و مادر امروز که در مملکت امریکا می باشد فرزند دیپلماتی شهنازایده ایرانوانی از آوردش از نام آنا جان و بابا جانش از نام حاجیانه از نام حاجی بابا تمام همین چیز دیگه از نام مهمانا ایرانوانی از آوردش که تبریک میکنیم ایرانوانا همه وقتی پدر و مادرش کو سال و سلامت گردد با اونا با حرمت شود آینده و سمرقند و البته تشریف بیارند آنا جان و بابا جان را تحصیل شود میگیم باز از نام آنا جان و بابا جان ایرانوان و زادرزش مبارک باشد میگیم یک قرصک برای ایرانوانا بخار عمر تو خزان شد مادر برای چهره چین عیان شد مادر هم خود مادرم دلم گرفته خنده بر لبانت نخوان شد مادر خنده بر لبانت نخوان شد مادر تو بخنده من شاد و خرسند زندگی با تو شیرین تر از قند گلی بی خوب چرا غمگینی مادر جانم تو نازنینی